چطورت بچه آمدیم یه سری گیم رو با هم لیست کنیم که اینا وکن توشون LGBT دارن، درگیر سیاست میشن و ما اینا رو نباید بازی کنیم، به خاطر اینکه من حق ندارم برای خودم تصمیم بگیرم و برای اینکه بخوایم نسل بشر رو ادامه بدیم باید استریت باشیم و باید سریعا زن بگیریم و زاد و ولد کنیم که یه موقع نسل بشر بین نره ها. یعنی باید حتما حواسمون باشه. شخصا خودم رو موظف میدونم که برای خودم نتونم تصمیم بگیرم و تصمیم من هیچ اهمیتی نداره. من میخوام بچه دار نشم، اهمیتی نداره، حالا چه با زن باشه چه با جنس دیگه. یه سری گیم میخوام لیست کنم، اینا رو لطفاً بازی نکنیم. همونطور که بازی‌های بد که واقعا هم بدن از نظر دیزاینی باشه هر چی میان و همه اونا رو بیخیال میشیم و صرفاً اهمیت میدیم به این که وکن و اونا رو بازی نمی کنیم. خیلی دوست دارم که این بازیایی که اسم میبرم من بازی نکنیم و این لیست رو جای مختلفی میتونید پیدا کنید. یوزرهایی که خودشون بازی رو تجربه کردن و دیدن که اوکی فلان کرکتر نان باینریه، فلان کرکتر کویره، گیه، بایسکشواله، جندر کویره، اینترسکس، اینجوریه اونجوریه. یا یه سری لیست هست، الان مثلا یه گروهی توی چیز هست، تو اسم هست ووک کانتنت دیتکتور، یه لیست کاملی هم داره، یه شیت کامل داره که آقا کدوم گیم ها حواستون باشه ها، کدوم گیم ها رو بازی نکنید، کدوم گیم ها رو بازی کنید. و خدا رو شکر ما فقط اونایی رو سوا میکنیم که دیفالت بازی بدی هستن، اصلا ربطی به این نداره که کرکشون گی بوده یا نبوده، مگر نه خیلی بازیایی که ما تجربه میکنیم اینا چیزا رو دارن. و من به خاطر اینکه بخوام حواستون باشه، از نظر سیاسی میدونید که بالاخره طرف کامنت میذاره، من با اینکه 19 سالمه واسه نسل جدید خیلی نگرانم. یعنی ممکنه چی تو ذهنشون فرو کنن که بدتر از جنگ و دین و یک سری باورهای به خصوص نیست، بالاخره وجود LGBT، وجود لزبیان ها، ترنس ها. اصلا چرا تو المپیک یک نفری که از نظر فیزیکی قوی تره باید جلوی یک نفر دیگه قرار بگیره؟ من نمیفهمم چطوری لبرون جیمز وقتی این برتری رو داره که تستوسترون شاید بیشتره، قدش از همه بیشتره، باید این اجازه رو داشته باشه که جلوی بقیه مردها بازی کنه، باید جلوی گوساله ها بازی کنه، چون قدرت اونا رو داره. باید برابری. خیلی مهمه، خیلی مهمه که الان این بازی که میگم حتما بازی نکنید. از نظر سیاسی با اینکه اصلا هیچ کدوم از ماها وقت نمیذاریم پستای یه دقیقه اینستا رو میبینیم به خاطر اینکه اتنشن اسپن نداریم، برین رات ترین حالت ممکن اون کانتنت رو میبینیم و هیچ وقتی نمیذاریم بابتش. اما همون یه دقیقه ما رو تبدیل به یک کدد برین احمقی میکنه که بیشترین درگیری رو با همون چیز داریم که بیشتر از یه دقیقه واسش وقت نذاشتیم. آره دیگه، لطفاً این بازی ها رو تجربه نکنید. لیگ آف لجندز کرکتر پنسکشوال داره، بایسکشوال داره، گی داره و تقریبا یک بخش خیلی زیادی از این LGBT رو توی خودش جا میده و از چیز جدیدی هم نیست. یعنی متاسفانه برنامه ریزی شده از سیزن 3-4 همچین کرکترهایی توی بازی داشتن قرار میگرفتن و الان دیگه اوجشه. الان این بازی‌های سیاسی لطفاً اینو بازی نکنید. اصلا بازی موبا رو کلا بیخیال شید. خب موبا هست شد، نه دوتا بازی کنید نه لیگ آف لجند بازی کنید. ورلد آف وارکرافت چی بازی می‌کنید؟ من نمیدونم. ورلد آف وارکرافت بازی نکنید، خیلی بازی زیاده. من یه سریاشون رو میگم. استریت آف ریج 3 که 1994 اومده که و کرون تریگر که یکی از مهمترین JRPG ها توی تاریخ صنعت ویدیو گیمر رو لطفاً بازی نکنید، به خاطر اینکه جندر کویر و گی و کلا کاراکترهای LGBT دارن. متال گیرا رو بازی نکنید به خاطر اینکه سیاسیه. سیاست و بازی، من نمیفهمم چطور یک نفر میتونه جبهه سیاسی داشته باشه و بخواد نظر سیاسی خودش رو به تصویر بکشه. واقعا من متوجه نمیشم. اساسینز کرید شاید الان اینجوری که خب اون چیزا رو گفت دیگه، جیدا رو گفت. نه اساسینز کرید 1 که کارگر گی داره، اساسینز کرید 2 و برادرهود که لئوناردو داوینچی که هیستوریکال اکورسیتی نداشته هیچ وقت. دیدید چی شد؟ اساسینز کرید هیچ وقت هیستوریکال اکورسیتی نداشتن، همیشه ورک آف فیکشن بودن و توی ورک آف فیکشن من میام میگم آقا سزار در فلان تاریخ توی روم، من قرار نیست یک مستند بسازم، من قراره یه ورک آف فیکشن بسازم که تو اون تصویر ذهنی که من دارم تو کل تاریخ جهان گی تر از سزار نبوده که تازه ادعا میکرده من گی نیستم. این حالا مثال میزنم حالا. ولی خب نه دیگه، قرار است این فوک ماینده. تو بک‌گراند انیمیشن ها میبینید که علامت اسمشو نبر هست. اصلا من نمیتونم تصور کنم که آرتیستش الان داره راست میگه که ما صرفا انقدر نمیدونستیم بک‌گراند چی بذاریم، همینجوری چیزای رندوم میذاشتیم که بخندیم بهتون یا چیزایی که ملت قرار پیدا کنن. نه، همین هم دروغه.
خود اون کسی که اون چیزو اونجا گذاشته داره به من الان دروغ میگه. مغز ما هک شده که اسمشو نبر. انیمیشن ها قبلا خوب بودن که میمدن میگفتن خانواده. انیمیشن ها قبلا خوب بودن که چیزای سکشوال و خیلی مخفیانه میذاشتن ما میدیدیم. الان که خب نیستن که درس زندگی و صلح و اصلا یک سری چیزایی رو میدن که ما از الان میتونیم باهاش آشنا بشیم ولی سوادش نداریم. مثلا اسنیکو فکر میکنیم که الان میریم دکتر دیک منو میکنن و میشم ترنسجندر، یا واسه اون یکی دیک اینجوری با چسب میزنن میشه مرد. سرچ کن. سرچ نکردی یعنی یه سرچ ساده یه وقت نذاشتی چیزی که بابتش داری گوه میخوری رو حداقل بفهمی که چی به چی. البته خب یه لحظه کنترل کردم. چی دیدید؟ صحبت اون سیستمو کردم، یه لحظه سیستم داشت منو کنترل میکرد. دیس آنردا بهترین بازی‌های ایمرسیو سینی که میتونه وجود داشته باشه رو لطفاً تجربه نکنید. به خاطر اینکه ترنسجندر وومن داره، بایسکشوال داره، گی داره و عقیده‌های سیاسی رو تو خودش جا میده که من نمیتونم تحمل کنم. سیاست تو گیم یعنی چی؟ نمیدونم. نه اینکه تو هر چیزی سیاست نیست، هر باوری نسبت به یک چیزی داشته باشی در هر صورت یه جوری توی اون پالیتیکال کامپس قرار نمیگیری. بابا بزرگ شید، بیدار شید. البته چی دارم میگم؟ بیدار شدن مساویه با وک دیگه. بابا الان فهمیدم چقدر من احمقم. چیکار کنیم دیگه؟ هی این تستوسترونا میاد پایین، آدمای چاق بخاطر اینکه تستوسترونشون میاد پایین تبدیل به یه سری اف ورد میشن و میدونین نظرهاشون طوری سیستماتیک به خاطر مرغ‌ها و تمام واکسنایی که بهشون زدن تغییر میکنه که حتی اگه مثلا مثبت باشه اون تغییره هم متاسفانه به نظر من منفیه. وقتشه که برم یه ذره وارهمر 40K یا مورتال کامبت بازی کنم. صبر کنم چی شد؟ مورتال کامبت هم از نسخه های قدیمیش کاراکتر گی و بایسکشوال داشته که کار کنیم. میرم دارک سولز 1. دارک سولز 1 هم داره. خب اونم بازی نکنیم. خب چیکار کنیم؟ بریم پرسونا بازی کنیم. اونی که جی آر پی جی ایژینه. ایژینا خیلی چدن. پورت ملت و استیف میکنن عالیه. کل سری پرسونا هم اینترسکس و بایسکشوال لزبیان و ترنسجندر وومن و جندر کویر و اینجور چیزا داره. بریم تکن. ای بابا تکن هم داره. بریم یاکوزا. یاکوزا یعنی چی که کاراکتر مورد علاقه من که کیریو برگشته یه جا از ال جی بی تی ها داره حمایت میکنه؟ من نمیفهمم. برگشته میگه که ترنسجندر هم باشی اهمیتی نداره، تو برای خودت چیز زندگی خودت بکن، زندگی فلان بیسار. این فلسفه چیه؟ صبر کن ببینم. 1000 سال پیش یک سری مکتب‌ها و یک سری آدم‌ها در رابطه با خیلی چیزا صحبت کردن. نمیدونم ما واقعا پیشرفت کردیم یا صرفا تکنولوژیمون اومده جلوتر. از جنگ جهانی که 100 سال بیشتر نگذشته، احتمالاً هممون یه هیتلر درونی داریم دیگه. بالاخره یه سیستمی رو ما باید خودمون برای خودمون طراحی کنیم. چون حس می‌کنم هنوز یه سری چیزا مونده به بهونه تکنولوژی و انقلاب صنعتی و یک سری انقلاب‌ها فکر می‌کنیم که مثلا اومدیم جلو. واقعا مثلا که هیچ کاری نکردیم. باید سه قدم برگردیم عقب. زیاد خوشمون نمیاد برگردیم به اوگا بوگا کیومن بودن. لوکالیزیشن هم دوره. گیم‌ها که خب هیچ وقت لوکالیزیشن نداشتن. برای اصلا لوکالیزیشن نباید داشته باشن. می‌دونید کلا الدرینگ هم که بده، لطفاً کلا بازی نکنید. رانی میاد نمیگه میل و فیمیل، میاد میگه تایپ 1 و تایپ 2. بعد میکوئلا تو رو گرب میکنه، تو رو زوری گی میکنه، میگه هارت سولن یو آر ناو فمبوی. ویچر 3 اینم بازی نکنید. و a male character who was in a relationship with another man. ای وای. دیوینیتی اورجینال سین هم بازی نکنید. بالدرز گیت 3 که خب جدید اومده، چون جدید اومده خب قطعا تو دی ای آی و سی جی آی و ای ای و ای اس جی و بالاخره تو همه اینا نمره میدن بهشون. آقا نه که اینا نیست. خب اینا هست. حالا که من که این هم تا الان اذیت کردم، ولی هم از این طرف قضیه دارید میافتید، هم از اون طرف قضیه میافتید. من دو طرف قضیه رو باهاشون در ارتباطم میبینم. دیگه وقتی دوش میلیونی ویو میخوره، میاد راجع به هم چیزی گوه میخوره و یه چیزایی میگه که آدم اصلا حالش به هم میخوره. یه سری گیما که دیفالت بدن، از همه نظر مشکل دارن، میاد صرفاً وک بودنشون رو بیشتر به تصویر میکشه. خب چون بیشترم به تصویر میان، مثل بازی کانکورد چیه؟ آقا بازی آشغاله. وقتی آشغاله تنها چیزی که تو تصویر میاد وکه. بریم انقلاب کنیم. ما این بازی وک رو حمایت نمیکنیم.
قرار نبوده اصلا بخری، ووک نبودم قرار نبوده بخری. بازی آشغالیه. ما از ووکونگ حمایت میکنیم، ما گیمرها ثابت کردیم که بازی داستانی رو ساپورت میکنیم. آلسون پلیر بیسش 3%، مثلا کل خارجی ها ناکنی 3%، کل 97% پلیر بیسش چینی‌ها. خب چیز بدی هم نیست، اوکیه. بازی چینیه، مشخصا قرار کلی بازی کنه. بازی هندی هم بیاد و قراره یه پلیر بیس خیلی زیادش هندی باشه. ولی چی شد؟ صبر ببینم اکثر گیم‌ها که بیشتر از 60% پلیر بیسشون همون ایژینا. اصلا ما واقعا داریم از گیم‌ها ساپورت میکنیم، اهمیت میدیم، یا صرفا صدامون بلندتره؟ دیدی چی شد؟ الان دیدم یه کاراکتر پسر اینجا چسبونم. او مای گاد بود یکی دیگه اینجا. دیدی چی شد؟ یه پسر دیگه که یه پسر دیگه داره لیک میزنه. من چرا بچه بودم بعد فادرلس بیهیویر دارم، یا حالا خیلی آدمای دیگه، حتما مهم نیستش که از یه سری گوساله اسم ببریم. من نمیدونم چرا اصلا بچه بودم به حرف بابام گوش ندادم که کاراکتر پسر گذاشته بودم اونجا، مثلا دوست داشتم اون کاراکتر رو. احمق بودم، جی بودم. بعد عکس بانو همیرا و یه سری خانمای دیگه که بابام میگفت میذاشتم دیگه. یعنی چی که من از همون اول زن نگاه نمی‌کردم، ولی میگفتم چرا زحمت دوست داشتم. فعلا هیچ نگو، اصلا نباید جسم خودتو بشناسی. فعلا هم هیچی به یاد نمیدیم، مثل دراگ که فکر میکنیم هر چی یاد ندیم بهتره به جای اینکه یاد بدیم و یه سری چیزا رو بدونن. بالاخره سوال میشه، آدم راجع به جسم خودش و یک سری چیزا سوال میپرسه. باید یاد بدی یک سری چیزا رو. Are you stupid؟ و خب بالاخره از اونجایی که الان لو رفت من دلقکم، و خب بالاخره دلقک ها فقط باید دلاغک حق اظهار نظر سیاسی و یک سری چیزا دیگه کلا نداره. البته لیست گیما مونده بود. اساسینز کرید 3 رو که اصلا هیچی ولش کن. چی زده؟ شاول نایت، اون گیمای شاهکار بازی نکنید. هیدیز 2 نه، هیدیز 2 که خب معلومه ووکه دیگه. هیدیز 1 یه چیزی که همون موقع داشته اون کارو انجام میداده، الانم داره همون کارو انجام میده، ولی الان یهو مشکل شد. هلبلید 1 $50 بود، اون موقع اصلا کسی حواسش نبود، کسی گیمر نبود که توجه کنه به اون گیم به اون خوبی که $50 و بازم 5-6 ساعته. الان یهو مهمه. سکو میبینم همون آدمی که این حرفو میزنه یهو خودش میاد میگه که ببین من خودم تصمیم میگیرم ارزش یک چیز چقدره. کال آف دیوتی این همه DLC داره، با همه اینا میشه $400 اهمیتی، به نظر من اونقدر ارزش داره و من اونقدر بابتش پول میدم. ولی هلبلید 2 نباید اینقدر باشه. کسایی که این گیمو میخرن صنعت گیمو اپ میبرن. بلونز تاور دفنس 6 بازی نکنید. متاسفانه اصلا در رابطه با LGBT ها نیست، یعنی اصلا بحث دابل استاندارد، هیپوکریسی و یک سری چیزهای دیگه است. یعنی ربطی به LGBT نداره، جاهای دیگه هم ما همچین چیزی رو میبینیم. طرف اینطوری که نه تو این کتاب رو میخونی احمقی، خب تو این کارو میکنی، تصمیم برای خودت میگیری، داری یه فرهنگ تشکیل میدی با چند نفر دیگه، نباید این کارو بکنی. اون فرهنگی که من میخوام رو باید تشکیل بدی. اصلا ربطی به ایرانی بودن یا نبودن هم نداره. اصلا خیلی وات فاک قضیه. همونطوری که آقا میاد میگه که نه خب این واکنش برعکس نشون میده، طرف بیشتر بدش میاد از این چیز که درسته، ولی تو هم داری برعکس همون کارو میکنی. You're doing the same. طرف من میشناختم اینطوری میکرد، من فردا فلان بازی رو دانلود میکنم. برای چی؟ دوست داری؟ نه. خوشت میاد؟ نه. برای بیشتر از 2 ماه بازی کنی؟ نه. چرا داری بازی میکنی؟ کارگر LGBT داره، باید ساپورت کنم. آشغاله. فقط چون LGBT داره میخوای ساپورت کنی؟ گیم شاهکاره، چون LGBT داره نمیخوای بازی کنی. حتی اهمیتی به این نمیدی که همون دارک سولز 1 رو اگه در نظر بگیریم گویندولین انقدر زیباست، انقدر غم انگیزه، انقدر شاعرانه این کاراکتر نوشته شده، روایت میشه و جلو تو قرار میگیره که اصلا نمیتونم تصور کنم که تو اینو ببینی و بگی من اینو بازی نمیکنم یا از این بدم میاد چون صرفاً ترنس. تو مخم بود میخواستم راجع به این قضیه ویدیو درست کنم، راجع به چیزهای مختلفی صحبت کردم، همون تاریخ عوض کردن، سکشوالیتی عوض کردن، فرق مستند و فیکشن به همین سادگی. خیلی باحاله که یک کاراکتر سیاه‌پوست تو فلان بازه زمانی داشته باشیم و ببینیم چطور این میتونه داستان، نریتیو و همه چی رو تحت تاثیر خودش قرار بده. کاری که شوگان به نحو احسنت کرد. نه فقط شوگان که یک اثر جدیده، اثرهای قدیمی یا خود ژاپنی که کاراکترهایی رو قرار میدادن توی خودشون که غربی بودن یا سیاه‌پوست و میدیدی چطور دارن با اینا بازی میکنن. هنر نویسندگی همه اینا رو هندل میکنه و اصلا چه منظوری رو میخواد برسونه.
همونطور که گفتم هیچ وقت هیچ کس نمیتونه بیاد بگه یه تاریخی هست، یه اتفاقی رخ داده و من اینو بدون هیچ تغییری و اضافه کردن باوری میخوام روایتش کنم. نمیشه. در هر صورت جهتگیری میکنی و در هر صورت باورهای خودت یا اون چیزی که میخوای رو به تصویر میکشی. برای همین گفتم بحث صرفا LGBT نیست. من نمیفهمم چقدر سخته که با یک نفر باید 3 ساعت صحبت کنم تا بگم این فیکشنه، این چیزی که بحثش هست بخشی از حقیقته، ولی کلا نمیتونی حذفش کنی. نمیتونی بگی من دیگه این اجازه رو نمیدم که به نویسنده ها توی داستان فیکشنال خودشون بیان یک نفر رو توی یک بازی تاریخی به خصوصی قرار بدن و جنسیت و همه چیزو عوض کنن و با اون مسئله بازی کنن. اگه ریده توی اون قضیه خب و هنرش نداشته، احساسش نشه، صرفا یک LGBT زوری بوده، همینجوری جا داده که جا داده باشه. فکر میکنید مثلا امثال من یا LGBT خوششون میاد از همچی چیزی؟ نه قطعا نمیاد. ولی در نهایت باعث یه سری درگیری‌های احمقانه‌ای میشه. کست 20 هم یهو یادم افتاد گوش کلیک نکردم. کست 20 و آندرتیل هم نرید بازی کنید. سلست هم نرید بازی کنید. بهترین ها رو کلا نرید سراغشون دیگه. یک سفر ایموشنال و جوری که عاشقانه یک چیزی به تصویر کشیده شده کاملا زیر سوال برید و حق زندگی رو کلا یه نفر بگیرید و دمتون گرم. همه هیتلرها عزیز. کست 20 هم که کل بازی مشکلای بازی اصلا پوکمونا رو گرفته نرید بازی کنید. نینتندو برید بازی کنید، هم شرقیه هم وک توش نداره. من طرف ووکو نمیگیرم، خیلی ساده است. من بی‌طرفی نمی‌کنم، سایدم مشخصه. بارها راجع به هیچ صحبت کردم راجع به این مسئله، ولی دیگه به یه لول احمقانه‌ای داره میرسه این مصرف محتوا. سراغ چی بریم یا نریم، یا اون کسخل برمیگرده اینطوری میکنه. اگر من بهترین پروداکشن زندگیمو ببینم این اثر شاهکار باشه، تو همه چی فوق‌العاده هم باشه، اگه ووک باشه ووکه، من دیگه سراغش نمیرم، هیچ اهمیتی نداره. شنیدی چی گفتی اصلا؟ یعنی لایک چه حدی داریم یه سری چیزا رو میاریم جلو؟ یعنی یه سری چیزا سطحی و درگیرشونیم که واقعا و در نهایت همه این چیزا که میگم قابل بحثه. تکلیف من با یک سری آدم ها مشخصه. آقا تو میای میگی من ریسرچ نکردم خب و نمیدونم یک سری چیزا رو. رفیقم من میگفت من پارسا خیلی من آنتی فمینیستم، من از فمینیست اصلا بدمه. برگشتم بهش گفتم آقا فمینیست یعنی چی؟ نه تنها نمیتونست بگه، بلکه اومدم تاریخچه فمینیست و هدف فمینیست بودن بهش گفتم اینطوری که خب که اینکه خیلی نیازه، خیلی خوبه. خب اوکی، ولی این چیزایی که اینا هستن و دارن یه برچسب به خودشون میزنن و اون کلمه رو ریدیفای میکنن چی؟ آره دارم میبینم، منم اون چیزا رو دارم میبینم، ولی حداقل اگه میخوای یه حرفی هم بزنی یا چارت سرچ بکن، یا بعد از اینکه کردی هم میدونی اصلا امکان نداره یه آدمی ریسرچ بکنه بعدش دوباره بیاد بگه که نه من از فمینیستا بدم میاد که دنبال این بودن که زنا هم بتونن حق تحصیل داشته باشن. کل حرفم همینه، نه به LGBT کاری دارم نه به فمینیست کاری دارم. لطفاً اولا که خودتون رو از یک سری چیزا جدا فاصله ندید به خاطر اینکه وای این سیاسیه و من از سیاست هیچی حالیم نمیشه. و لطفاً اگه قراره برید سیاست یاد بگیرید تو همون سیستم و اون شکلی که سیستم میخواد بهتون سیاست یاد بده که به یه سمت خاصی چپ یا راست برید دوباره یاد نگیرید. یه مقدار بیشتر وقت بذارید بابت اون چیزی که یه دقیقه چند دقیقه وقت گذاشتید ولی کل زندگی تو قرار باش درگیر باشید، این شکلی درگیر نباشید. وقت بیشتری رو بذارید و فکر نکنید که اون وقت رو دارید هدر میدید. قراره با این مسائل درگیر باشید و فکر نمی‌کنم چیزی جا انداخته باشم. یعنی ویدیو کلش اصلا کل حرفم همین بود. آره کلی گیم خوب هست، بازی نکنید اینا رو هم بازی نکنید. اگه قراره بازی نکنید اینا رو هم بازی نکنید. اشاره کردم به ورک اف فیکشن، چی رو تغییر بدیم چی رو تغییر ندیم. یه سری چیزایی که الکی پیچیده‌اش می‌کنیم قضیه رو، مثلا آقا اینجوری که آقا پورن مساویه با بد، در نتیجه زن زیبا سکشوالایز شده، پورن مساویه با بد. فرو کردن یک چیز به خصوصی تو ذهن بچه بد مساویه با LGBT بد. چجوری به این نتیجه اصلا میرسید؟ در این رابطه خیلی میشه صحبت کرد. بالاخره سمت سیاست میشه رفت که نه باید رفت. راجع به خیلی چیزا میشه صحبت کرد و تا همین الانش هم زیاد صحبت کردم، نمیخوام بیشتر از این چیز کنم. همچنین که تا همینجا ویدیو رو تماشا کردید، آدمی هستید که واقعا در رابطه با این مسائل گیج شدید و نمیدونید چی کار کنید. من نمیگم من سورس خوبیم، ولی حداقل بدونید که سرتون رو کجا دارید فرو میبرید یا به کجا نگاه میکنید. به هر طرف قضیه نگاه کنید و بیشتر و بیشتر و بیشتر ریسرچ کنید. خیلی ساده است. به نظر من هر چی آدم بیشتر ریسرچ کنه، همون فاز این که
هرچی آدما بیشتر یاد میگیرن میفهمن که بیشتر هیچی نمیدونن و هی سرشون رو میندازن پایینتر. هرچی خودتون صداتون بلندتر باشه، خودتون یه جایی یه چک تو صورتتون میخوره که سرتون یه جوری میندازید پایین که دیگه اصلا صداتون در نمیاد. من بارها اینجوری شده و سرم اومده پایین، صدام در نمیاد یک سری جا، انقدر که بیشعور و گوساله بودم. اگه واقعا قرار با این چیزا درگیر باشید یا واقعا درگیر باشید و یاد بگیرید، نه خیلی ساده است. بگو نه، اظهار نظر نمی کنم صرفا با فیلم ها و سریال که دیدم و یاد گرفتم که تنها راه حل اینه یا جوابش اینه، قراره به تو جواب بدم و اصلا حتی متوجهم نمیشم که دارم با اون چیزا جواب میدم. یه ذره با نوع خودآگاه خودتون ور برید و بزرگ شید. همچنین میگم امیدوارم که از ویدیو لذت برده باشید و همه LGBT ها بیاید بغل خودم باشید، هیچ اشکالی نداره. همچنین میگم و شب و روزگار خوش.